در 24 ساعت 2 تا از شخصیت‌های مهم حزب الله و حماس به هلاکت رسیدن. این ویژه برنامه به هلاکت رسیدن اسماعیل حنینه در تهران است. مهمان این قسمت نوید توبیان از تل‌آویو است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. نوید، خبر و اتفاق خیلی مهمی، حتی به باور من خیلی مهمتر از به هلاکت رسیدن قاسم سلیمانی. به چه دلیل؟ به این خاطر که در تهران این اتفاق افتاده که همین چند روز پیش که از شخصیت‌های امنیتی جمهوری اسلامی برگشته بود، گفته بود که حفره‌های نفوذ موساد در سیستم امنیتی ایران کاملا از بین رفته. چه خبرهایی داری و چه تحلیلی؟ محمد جان، ما در شب گذشته اول از اون شاهد پودر شدن فؤاد شکر، یکی از شاید بشه گفت بلندپایه ترین مقامات نظامی حزب الله بودیم، کسی که مسئول گسیل نیرو و نقطه زن کردن راکت های حزب الله بود. البته راکت های جمهوری اسلامی اعطایی به حزب الله، اینو باید گفت. این پودر شدن در زاویه جنوبی، یعنی در قلب بیروت صورت گرفت و ساعت 6 به وقت تهران، ظاهراً 6:20 به وقت تهران بود که تلویزیون جمهوری اسلامی ایران خبر از پودر شدن اسماعیل حنیه داد. پودر شدن اسماعیل حنیه از این بابت واقعاً مهمه، به خاطر اینکه همچین عملیاتی اگه بخواد برنامه‌ریزی بشه ماه‌ها طول میکشه، ولی این که اسماعیل حنیه که معمولاً در قطر یا ترکیه هست، اکثراً در قطر، و برای مراسم تحلیف پوزیده میاد به ایران و در کمتر از 2 روز برنامهش ریخته میشه و پودر میشه، این یکی از بزرگترین دستاوردهای نظامی کشور یا کسیه که این کار رو انجام داده. دولت اسرائیل مسئولیت این امر رو رسما به عهده نگرفته و انتظار هم میره که به عهده نگیره. نوید، زمزمه‌هایی هست که حنینه حدوداً 1 هفته بوده که در ایران بوده. حالا کس یا کسان یا دولتی که این کار خوشایند، مبارک و زیبا رو انجام داده، چرا روزی که تحلیف مسعود پوزیده بوده رو انتخاب کرده و آیا خامنه‌ای در ایران امنیت دارد؟ انتخاب پودر کردن حنیه در روز تحلیف فکر نکنم مربوط باشه به صرف اون روز تحلیف. منتظر که فرصت عملیاتی بودن که این کار رو انجام بدن، ولی به باور من بزرگترین پیامی که این سوء قصد به جمهوری اسلامی و به جهان مخابره میکنه اینه که بیا یک لحظه مجسم کنیم که چطور میتونسته این کار انجام بشه. طبق خود اخبار جمهوری اسلامی محل اقامت این انگل مورد اصابت قرار گرفته. نگفتن اصابت چی، ولی فکرشو بکن. اگر بمب انداختن، این همه در بوق و کرنا می‌کردن پدافند هوایی مشترک خاتم الانبیا، سپاه، ارتش، اینور مگس رد بشه ما میزنیم. این یک که اصلا معلوم شد که صفر، هیچ. اگر موشک زدن که اینم بازم خیلی ادعا می‌کردن که ما نمیدونم امنیم و فلان و میتونیم امنیت ایجاد بکنیم. اگر بخوایم یه خورده دقیق‌تر حساب بکنیم، اگر پهباد بوده که رفته ظاهراً تو پنجره طرف و اونجا منفجر شده که اونم بازم افتضاح و دوچندان میکنه، و اگر این از همه مهمتره، اگر یه نفر با از این موشک‌های دوش پرتاب پنجره حنیه رو هدف قرار داده، این دیگه افتضاحیه که به هیچ وجه نمیشه پاکش کرد. من میخوام اشاره بکنم به سوء قصد به محسن فخریزاده. اگه به خاطر داشته باشی، ساعت‌های اولی که خبر منتشر شد و خود حتی شبکه خبر جمهوری اسلامی شاهدای عینی رو آورده بود و باشون مصاحبه میکرد، میگفتن که 10 نفر اونجا بودن و حتی به کامیون من، یعنی جلوی کامیون من تیراندازی کردن که نزدیک نشو. و بعد خیلی زود دیدیم که جناب فدوی، جانشین فرمانده کل سپاه، اومد و اون داستان
اون مسلسلی که از کنترل شده از راه دور و با هوش مصنوعی. و من فکر میکنم که خیلی زود خواستن قضیه رو ماسمالی بکنن و پخش نکنن که جنگجوهای موساد یا کسانی که توسط موساد در داخل ایران برای این امر استخدام شدن اومدن و تو روز روشن ماشین فخریزاده رو هدف قرار دادن. اینجا هم به باور من جمهوری اسلامی سعی میکنه هرچی بیشتر مالکشی بکنه تا اون افتضاحهای امنیتیش رو سعی بکنه که یک جورایی بپوشونه. سال بعدی که از پرسیدم آیا خامنه‌ای با این وضعیت که به هر حال دولت اسرائیل هیچ وقت گردن نخواهد گرفت مثل مابقی کارهای زیبا و شیرینی رو که انجام داده در به هلاکت رسوندن تروریست های جمهوری اسلامی یا تروریست هایی که جمهوری اسلامی حامی اونها هستند، ولی خب به هر حال ما میدونیم که هیچ قدرتی در جهان نمیتونه انقدر دقیق نقطه زنی بکنه بجز اسرائیل و امریکا. فکر میکنی آیا با این اتفاق خامنه‌ای در ایران امنیت دارد یا نه؟ من یک نکته رو میخوام بگم. کی بود وزیر اطلاعات سابق؟ علی یونسی چند سال پیش توی یکی از مصاحبه گفته بود که نفوذ اطلاعاتی موساد در ایران اینقدر زیاده که هر کدوم از مقامات ارشد جمهوری اسلامی باید از اینکه ممکنه بهشون سوء قصد بشه نگران باشن و بترسن. ولی به باور من خامنه‌ای همین الانش به باور من ارزش پودر کردن رو نداره. یه پاش یا دو پاش یا یه دست و نصفیش لب گوره. اگر بخوان کسی رو بزنن به باور من باید مجتبی رو بزنن، چون زدن مجتبی میتونه آنچنان طوفانی رو در داخل جمهوری اسلامی ایجاد بکنه و چنان رقابت وراثت حکومت رو در ایران مشتعل بکنه که حکومت بیش از پیش میتونه متزلزل‌تر بشه. در حینی که داریم مصاحبه میکنیم خبرهایی که اومده بیرون، سایت های نزدیک به شورای عالی امنیت ملی اسرائیل و مجاهدین خلق رو متهم کردن، گفتن که همکاری داشتن یا اینکه با هماهنگی همدیگه این کار رو انجام دادن. دولت جمهوری اسلامی رئیس دفتر سیاسی حماس، یعنی تشییع جنازه رئیس دفتر سیاسی حماس رو گفته در تهران برگزار میشه. دادستانی به خبرنگاران و کاربران در شبکه‌های اجتماعی رو تهدید کرده که اگر با به هلاکت رسیدن یا کتلت شدن اسماعیل حنین شوخی بکنید برخورد قضایی باهاتون میشه. به هر حال خب هشتگ کتلت از صبح تا الان داخل مخصوصا ایکس فارسی ترند شده. پزشکیان گفته که از تمامیت ارضی و شرفمان و دفاع و اسرائیل را پشیمان میکنیم. چقدر فکر میکنی که جمهوری اسلامی بخواد مستقیم دست به یک کار نظامی بزنه و چقدر احتمال میده که از نیروهای نیابتیش استفاده بکنه؟ این احتمال وجود داره. من با این نفر صحبت میکردم، حتی بعضیا و من پیشنهاد میکنم به همه پیشنهاد میکنم که جمهوری اسلامی رو دست کم نگیرید. من بارها اینو گفتم، فکر کنم تو برنامه خود چند بار تکرار کردم. اینا اگر احمق و کودن و نادان بودن تا حالا باقی نمیموندن. البته دلایل بسیار زیاد دیگری هم هست که چرا تا حالا باقی موندن، ولی یکی از دلایل مهم باقی موندن اونها به نظر من استفاده از نقاط ضعف دولت‌های جهانی است و میدونن که میدونن چجوری استفاده بکنن. ولی درباره واکنش من میخوام برگردم به اون شبی که بیش از 300 پهپاد و موشک به طرف اسرائیل از داخل خاک ایران شلیک شد. با یکی از دوستان صحبت میکردن و میگفتش که باید این رو از این منظر نگاه کرد که این شاید یک آزمایش بوده. یعنی سیدعلی با این که میدونسته که یه سری پهپاد با سرعت 200 کیلومتر مثل ابو طیاره در حال پرواز به سوی ایران هستند و موشک‌های کروز و موشک‌های بالستیک هم شلیک میشه، میخواست ببینه که واکنش اسرائیل و همپیمانان اون چه هست تا بعد حملات بعدی رو طراحی بکنه. تا زمانی که روسیه پشت سر جمهوری اسلامی هست ما مشکل داریم. وزارت خارجه روسیه ترور اسماعیل حنیه رو محکوم کرده. البته بگذریم از خیلی جالب، ترکیه هم جز اولین کشورهایی بود که محکوم کرد.
بله، حالا دیگ به دیگ میگه روسیا. به یاد جناب پوتین میندازیم که چه کسایی سربنیز شدن، از ناوالنی گرفته تا اون کاسلیسای خودش، رئیس نیروی واگنر که شورش کرد و بعد توی سانحه بظاهر هوایی پودر شد و بقیه. آقای پوتین آخرین کسی است که میتونه درباره همچین مواردی اظهار نظر بکنه. اردوغان هم که تکلیفش پیداست، کسی که شهروندای خودش رو بمبارون میکنه بهتره که دهنشو ببنده. زیاد نمیخوام وقت نوید رو بگیرم چون چندین مصاحبه هم بعد از مصاحبه با من داره، ولی خب در طول روز تلاش میکنم که با نوید از تل‌آویو مصاحبه متعددی داشته باشم. با کارشناسان و تحلیلگران خیلی زیادی هماهنگ کردم که در طول روز باشون مصاحبه داشته باشم، چون به باور من اتفاق خیلی مهمی است که در خاک که جمهوری اسلامی در رأس امور مملکت داری در اونجا است همچین اتفاقی میفته. جمهوری اسلامی در سالها و ماههای گذشته ادعاهای زیادی در مورد امنیت، در مورد پدافند هوایی و در مورد قدرت نظامی کرده. یکی از اتفاقاتی که در ماههای گذشته در اتفاقات مختلف که قاآنی رئیس فعلی سپاه قدس، بله خواستم اینو بهت بگم، قاآنی رو گفتی، در شبکه‌های اجتماعی منتسب به سپاه صحبت از این میشه که منتظرن ببینن قاآنی در حمله اخیر به شبه نظامیان تحت حمایت عراق پودر شده یا نه. اگر خبر قاآنی هم بیاد که دیگه واقعا میشه نور علی نور، دیگه تا سه نشه بازی نشه. حالا در حال حاضر فقط در حد شایعه و خبره دیگه. بله. اوکی. در ماه‌های گذشته هر جا که قاآنی حضور داشته، خب مورد تمسخر کاربران در شبکه‌های اجتماعی قرار گرفته به خاطر اون جلیقه ضد گلوله‌ای که در هوای گرم و کاپشنی که روی اون پوشیده بوده. چقدر فکر می‌کنی پوشیدن اون جلیقه ضد گلوله و کاپشن روش به خاطر همین ترس از حضور گسترده نیروهای امنیتی اسرائیل در سیستم امنیتی ایرانه؟ اینو من نمیدونم دقیقاً پاسخش رو چجوری بگم، ولی قدر مسلم اینه که اگر قاسم کتلت جلیقه ضد گلوله هم پوشیده بود، اون طوری که کاروانش پودر شد 10 تا جلیقه ضد گلوله هم کمکی به زنده موندن اون نمی‌کرد. قاآنی دیگه بره حساب کار خودشو بکنه، حالا چه اسرائیل بزنه چه آمریکا. از دولت بایدن من بعید میبینم که بخواد دست به همچین کاری بزنه، به ویژه در شرایط کنونی. شاید وقتی اگر ترامپ و سر کار اومد یه هدیه دیگه به ملت ایران، اسرائیل و جهان بده. به عنوان سال آخر چقدر فکر میکنه به هر حال این اتفاق و اتفاقی دیگر که در لبنان افتاد و حمله‌ای که به شبه نظامیان حامی جمهوری اسلامی در عراق شکل گرفت و اینها، این سه تا اتفاقی که در 24 ساعت گذشته افتاده که تا این لحظه 2 تا از تروریست‌های بزرگ منطقه به هلاکت رسیدن، چقدر فکر میکنی که این یک دسته‌گل تبریک از طرف دولت اسرائیل برای مسعود پوزیده بوده؟ چون رسما از دیروز که در مجلس جمهوری اسلامی اون سوگند رو یاد کرد، خب زمامداری جمهوری اسلامی رو در دست گرفته. چقدر فکر میکنی یک کارت تبریک، یک دسته‌گلی از طرف اسرائیل به مسعود پوزیده بوده باشه و چه مشکلاتی رو از این به بعد مسعود پوزیده به هر حال روز اول به قدرت رسیدنش که رسما کلید پاستور رو گرفته همچین اتفاق بزرگی رقم میخوره دیگه؟ پوزیده تنها کاری که میتونه بکنه اینه که از بره با رانتایی که الان به عنوان رئیس جمهور دستش بره حالی ببره و کاستلیسای نزدیک به خودش رو از این خوان نعمت ایران که داره هر روز به غارت میره بهره مندتر بکنه. پوزیده کاری نیست. پوزیده بودن یا نبودنش هیچ تفاوتی نداره، همونطور که بودن و نبودن رئیسی هیچ تفاوتی در سیاست خارجی جمهوری اسلامی داره. اصلا سیاست گذاری ها اونجا تعیین نمیشه. چیزی نیست. به نظر من این دو واکنش، اگر اسرائیل باشه، واکنش اسرائیل پاسخ قاطع به اون جنایت حزب الله بود که با راکت اون زمین فوتبال دهکده مجدالشمس در مرز اسرائیل بسید. آیا نوید این که اشاره خیلی خوبی کردی، آیا میتونه این همون پاسخی باشه که نتانیاهو وعده داده بود؟ فکر میکنم میتونیم اینو ما در چارچوب همچین پاسخی بگنجونیم.
مرسی. در طول روز باز هم با نوید توبیان از تل آویو خواهم بود. در طول روز ویژه برنامه به هلاکت رسیدن اسماعیل هنیه رو ادامه خواهم داد. با کارشناسان و تحلیلگران متعددی مصاحبه خواهم کرد. در مجله تصویری سینما رکس باشید. جنگ زده تک تک شما. محمد تنگستانی، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود از شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.